پیتزای بدون گوشت و پنیر از 0 تا 100 رو خودت درست کن، اونم توی قابلمه. با اکوکوک همراه شو. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2/3 پیمانه آرد، 1/2 قاشق چایخوری شکر، 1/2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، 1 قاشق غذاخوری روغن، 1 قاشق غذاخوری آب، 3 قاشق غذاخوری ماست، کمی نمک. مخلوط کنید تا خمیر نرمی به دست بیاد. خمیر رو ورز بدید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. داخل نایلون بذارید تا 1 ساعت استراحت کنه. برای سس قرمز 2 حبه سیر، 1 دونه پیاز و 1 دونه گوجه فرنگی رو داخل قابلمه بریزید. نصف پیمانه آب اضافه کنید و اجازه بدید بجوشه. مواد رو با میکسر یا گوشت‌کوب برقی یک دست کنید. داخل تابه مقداری روغن بریزید. 2 قاشق از مواد، کمی پودر آویشن و 1 قاشق چایخوری پودر چیلی. کمی تفت بدید و بقیه مواد رو بریزید. نصف پیمانه آب و در آخر هم کمی نمک. برای سس سفید 1 قاشق غذاخوری کره داخل قابلمه بریزید تا ذوب بشه. 1 قاشق غذاخوری آرد، کمی تفت بدید. نصف پیمانه شیر، کمی نمک و 2 قاشق غذاخوری آب. وقتی غلیظ شد آماده است. خمیر رو بعد از استراحت آرد بپاشید و با وردنه باز کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. کف ظرف پیتزا رو چرب کرده و خمیر رو داخلش پهن کنید. سس قرمز دستازتون رو روی خمیر بریزید. یادتون نره لبه های خمیر رو هم باید چرب کنید. مقداری هم از سس سفید دستازتون روش بریزید و پخش کنید. کمی ذرت، پیاز، فلفل دلمه سبز، گوجه، کمی سس سفید
و مقداری آویشن و فلفل بریزید. کف یه قابلمه نمک ریخته و یه جسم فلزی قرار بدید. 20 دقیقه روی حرارت گرمش کنید و بعد ظرف پیتزا رو داخلش بذارید. نیم ساعتی زمان بدید تا پیتزاتون آماده بشه. طعمش واقعا متفاوت و بی‌نظیره. حتما درستش کن. نوش جان. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.